تاجیکستان گلفشان با شکلمند، سینه هر ناخلف را میبرد. بهر حفظت ای وطن آماده‌ام، دستی پرزور همچو آهن پیکرم. تاجیکستان همیشه سبز بود. سرسبزی تمام دنیا در نزد وطن عزیزم ارزشی کمی هم ندارد. صلح، وحدت، دوستی همیشه پاینده بود. خلق تاجیک صدایش به تمام دنیا رسد و این تاجیکستان سرسبزترین مملکت دنیا بود. همیشه دستی همدیگر گرفته به سوی کله مراد تمام تاجیکان رسد. خداحافظ.